سلام عرض می کنم، شب همگی به خیر و خوش. امیدوارم که به سلامتی این پاییز رو امسال پشت سر گذاشته باشید و تبریک عرض می کنم که زمستان از راه رسیده، روزها بلندتر می شود و مژده رسیدن بهار پیش روی ماست. امشب تصمیم گرفتم که در ادامه اون پنج غزلی که از نزاری دیشب برای شما خواندم درباره یلدا، شعر دیگری برای شما بخوانم که مربوط به چند قرن بعدتر است و حکایت از این دارد که به مرور بعد از چند قرن برداشت و تصور گروه های مختلف مردم از شب یلدا، مناسک و آیین شب یلدا تغییر کرده است و دستخوش دگرگونی شده. آنچه که من برای شما خواهم خواند قصیده است از شاعری به اسم میرزا حسین ابن یعقوب شاه که یکی از داعیان اسماعیلی قوهستان است در منطقه خراسان جنوبی فعلی بیرجند. اون تصویری هم که پشت سر بنده میبینید عکسی است از قلعه قاین. میرزا حسین ابن یعقوب شاه عضو خانواده ای از داعیان اسماعیلی است که در بعد از سقوط علموت اینها پس از احیای در واقع مدیریت جماعت اسماعیلی و امامت اسماعیلی در دوره انجدان که مشهور است به دوره احیای انجدان، اینها در قهستان مسئولیت دعوت و هدایت جماعت اسماعیلی رو به عهده داشتند. و البته میدانیم که در این دوره به طور خاص پس از سقوط علموت اسماعیلیان نزاری آمیختگی بسیار نزدیکی با صوفیان از نهلهای مختلف و به طور خاص با صوفیان نعمت اللهی داشتند. میرزا حسین بن یعقوب شاه متولد سال 1047 قمری است، یعنی کمابیش 400 سال پیش، و هم عصر به گمانم 3 یا 4 امام اسماعیلی است، یعنی امام ذوالفقار علی، امام نورالدین علی و امام خلیل الله علی، و اینها امامان 37، 38 و 39 اسماعیلیان نزاری هستند. شعری که برای شما خواهم خوان قصیده است که میرزا حسین به مناسبت شب یلدا سروده و حکایت از این دارد که اسماعیلیان نزاری در این دوره، یعنی حدود 400 سال پیش، شب یلدا برایشون مناسبتی بوده است که جنبه های ایمانی و اعتقادی داشته و چیزی بوده همتراز و همردیف شب قدر، یعنی مناسکی داشتن، دور هم جمع می شدن، دعا می خوندن، ذکر می گفتن و تا سحر بیدار می موندن. دقیقا به همون معنایی که ما در شب قدر و شب احیا، شب زنده داری داریم، شب بیداری داریم و ذکر و دعا و مناسک مربوط به مسائل معنوی در اونجا هست، در شب یلدا این ماجرا تکرار میشه. نه این معنی که این جای گزین شب احیا و شب قدر بوده، بلکه این معنی که یه مناسبت دیگری هم افسوده شده است به این. چیزهایی که ما از میرزا حسین ابن یعقوب شاه میدونیم اینه که بسیار شاعر زبردستی بوده، بسیار توانمند بوده. البته در همون فضای ادبی خودش، وقتی میگیم زبردست بوده معنیش نیست که حافظ بوده، سعدی بوده، بالاخره در توان خودش شاعری بوده که همچنان که از الفاظ و کلمات شعر و از استخونبندی شعرش برمیاد اینه که در شعر سرودن مسلط بوده و هم دسترسی خیلی خوبی به کلمات داشته، به واژه ها رو خوب میشناخته، هم استخونبندی شعر رو خوب رعایت میکرده و موقعی که شعر رو بخوانم برای شما آشکار خواهد شد. میرزا حسین قصیده ای داره به مناسبت شب یلدا، قصیده‌ای دارد به مناسبت نوروز، قصیده‌ای دارد به مناسبت برای شب، برای روز عید فطر، قصیده‌ای دارد برای روز عید اضحی، یعنی نوروز و شب یلدا و عید فطر و عید قربان در زمره اعیاد و مناسک آیینی اسماعیلیان نزاری پس از سقوط علموت بوده در این دوره خاصی که درباره صحبت. حالا من شعر رو برای شما میخوانم بدون اینکه وارد جزئیاتی بیش از این بشوم و از مضمون شعر کمابیش آشکار است که ما درباره چه چیزی صحبت میکنیم و کوشش خواهم کرد زیاد وارد جزئیات نشم. در همین حدی که شعر رو برای شما بخونم که یک تصویری از در واقع مضامین شعر داشته باشید، به گمانم کفایت خواهد کرد برای اصل موضوع. بر جمله مؤمنان
شب یلدا خجسته باد، اموات جهل را دم عیسی خجسته باد. بر ساکنان صفه امید دم به دم انجام وصل مقصد اقصا خجسته باد. سکان صدق خانه توحید را مدام تحصیل قرب حضرت مولا خجسته باد. بر داوران ملک حقیقت ز لطف شاه تخلیع و یمن خلعت دیبا خجسته باد. تجار کارخانه توفیق را مدام از سود جنس موقفه سودا خجسته باد. بر داعیان مخلص شایسته اعتقاد از لطف حق اجابت ادعا خجسته باد. بر زمره مجالس تحقیق هر زمان این موهبت به مخفی و پیدا خجسته باد. بر فاق دیدگان و فقارت کشیدگان سکنای تحت و مسند والا خجسته باد. بر صدق پیشگان فدایی مقام شوق امروز خود مبارک و فردا خجسته باد. بر روی صدق و جبه اخلاص بندگان تمغای مهر قادر یکتا خجسته باد. احوال بندگان خداوند روزگار اینجا بود مبارک و آنجا خجسته باد. بر تابعان دین مبین از عطای دوست سرا بود مبارک و ذرا خجسته باد. در شأن بندگان امام زمان رسید از آسمان تبارک و تاها خجسته باد. در لحظه از مشارق عرفان همی رسد نوری به عین دیده بینا خجسته باد. طغرای مرحمت متنازل شد از فلک اندر قلوب مبرم خارا خجسته باد. فرخنده باد تیغ ظفر بر فداییان شمشیر بر مفارق اعدا خجسته باد. منشور عفو میرسد از دفتر امید اقطار را تواصل دریا خجسته باد. معلولهای بستر تقصیر را مدام از مغفرت امید مداوا خجسته باد. از بحر نوشداروی امراض اهل دین ترکیب نطق جوهر علیا خجسته باد. شد دیده از جمال رفیقان ضیاپذیر ایثار وصل وامق و عذرا خجسته باد. از ناف سور بحر معانی مشام جان شد کان عطر و عنبر سارا خجسته باد. این شب بر آن فریقه رحمت که بستند همت به قرب ذروه اعلا خجسته باد. این شب که لیل قدر مسمای اسم اوست بر اهل حق اقاصی و ادنا خجسته باد. این شب که ظلمتش شده رشک فروغ مهر بر اوسط و ضعیف و توانا خجسته باد. این لیل نور بخش که از ذیل روز خواست بر تحت و فوق و خانه و صحرا خجسته باد. این شب بر آن فریقه عرفان که میکشند بر یاد حق شراب مصفا خجسته باد. این بزم پرفتوح که آیین وش شده است ظاهر در او عکوس تمنا خجسته باد. از بحر رفع زردی رخسار اعتقاد تعیین نقل و باده همرا خجسته باد. در تائبان نشعه بی انتهای دهر مستی ز فیض ساغر صهبا خجسته باد. مستان جام شوق خداوند عصر را عیش و نشاط و ذوق تماشا خجسته باد. این سجده ها که مرغ اجابت قرین اوست بر سطح و صحن مسجد اقصا خجسته باد. این خوان جان که اسبه شکران و فیض اوست قامت ز جام و سجده مینا خجسته باد. این بیت راستان که بنایش مؤسس است از چار رکن گنبد خضرا خجسته باد. یا رب هر آن محب که بود حب دوستش در آخرت
مبارک و دنیا خجسته باد. یا رب مجاهدان طریقت شعار را ایام عصر در همه معوا خجسته باد. هر کس که رو به جانب این مجلس آورد بر وی امور دنیا و عقبا خجسته باد. تصدیق سوی مشرق توحید رهنماست، موسای صدق را ید بیضا خجسته باد. ای زمرت العباد دعا را قرین شوید از صدق دل که وعده مبدا خجسته باد. ای صاف خاطران به سعادت دعا کنید که این مکرمت بر اهل تولا خجسته باد. مرغ اجابت آمده دعوات را قرین، این قاف را شرافت انقا خجسته باد. یا رب مهیمنا به کرم جرم ما ببخش تا این زمان اغفره بر ما خجسته باد. اموات گورخانه تجهیل و غفلتیم، جان بخشمان که بر همه احیا خجسته باد. امید وصل قرب تو داریم قادرا، این ارتجا به وجه تقاضا خجسته باد. لطفی نما که بر همه نیکان و بندگان این لیل قدر و جمله شبها خجسته باد. یا رب به حق جمله مردان پاک دل، هر کس به دهر ظاهر و اخفا خجسته باد. که از جرم بندگان گناهکار درگذر تا بر جبین جامعه سیما خجسته باد. وانگه به عزت همه بر کمترین حسین بخشا، وانگه که به عزت همه بر کمترین حسین بخشا که بر وی احسن و حسنا خجسته باد. از یمن بزم اهل سعادت وقوع یافت اشعار پرمعانی غرا خجسته باد. تقطیع شعر رجعت مطلع نموده است، بر جمله مؤمنان شب یلدا خجسته باد. این قصیده است که چنان که عرض کردم میرزا حسین ابن یعقوب شاه از داعیان موروثی اسماعیلی قوهستان بعد از سقوط علموت سروده است. میرزا حسین متولد 1047 قمری است، کما بیش 400 سال پیش، و از عبارات و الفاظی که ما در قصیده میشنویم جدای از اینی که به شب یلدا اشاره میکند و به جنبه آیینی بودن و اعتقادی بودن و دینی بودن شب یلدا هم تراز و یا هم انان شب قدر اشاره میکند، ما مضامینی هم در این شعر داریم که نشان دهنده ادامه سنت اسماعیلیان دوره علموت است، یعنی در زمان دژنشینی. از جمله اشاره‌ای که به فدایان میکند که نشون میدهد که بعد از سقوط علموت، حتی در دوره‌ای که اسماعیلیان در اختفا بودند، در سطح زندگی میکردند و آمیخته با تصوف بودند، هم دستگاه دعوت فعالی داشتند، هم فدائیان در جاهای مختلف فعالیت میکردن، البته به شکل‌های مختلف. یعنی نشون میده که این سنت کمابیش ادامه پیدا کرده. این هدیه بود که امشب، که گویند همین امشب واقعا شب یلدای واقعی است، چون امشب است که طولانی ترین شب سال است، برخلاف پارسال که در دیشب بود، یعنی در واقع شب 30 آذر ماه، امشب روز اول دی ماه ظاهرا طولانی ترین شب سال است. بالاخره اینم یه شعر دیگری است که در کنار اون چند غزلی که از نزاری قوستانی برای شما خوندم، جنبه دیگری از سنت تاریخی جوامع مسلمان ایرانی در رعایت کردن آداب شب یلدا، هر کدوم به نحوی به وجهی در طول تاریخ خودشون این رو حفظ کردن. شب همگی خوش. رسیدن یا فرا رسیدن بهار در سه ماه دیگه، از همین الان شما مبارک.